سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال یوتیوب من. موضوع امروز از سخنران معروفی هست به اسم دن ارلی که تک ایشون بیش از 8 میلیون بار دیده شده و خلاصه سخنرانی ایشون رو امروز میخوام بهتون بگم که موضوعش در مورد Are we in control of our own decision هست. بذارید این خلاصه رو در مورد آقای دن ارلی به شما بگم. ایشون متولد سال 1967 در امریکا هستن. ابتدا در رشته ریاضی فیزیک مشغول تحصیل بودن ولی سپس به فلسفه علاقه‌مند شدن و دکترایی رو در حوزه علوم روانشناختی دارن و دکترای دیگه رو هم در حوزه مدیریت کسب و کار به دست آوردن. ایشون از سال 1998 تا سال 2008 در دانشگاه MIT مشغول به تدریس بودن و همچنین نکته‌ای که در مورد ایشون هست اینه که در نوجوانی دچار سوختگی درجه 3 شدن، طوری که 70% از بدنشون سوخت. از معروفترین کتاب‌هاش 1 کتاب منطقی‌های پیش‌بینی پذیر، 2 کتاب پاداش و 3 کتاب مصائب زندگی صادقانه هستند. ایشون با وجود این که اقتصاد نخوندن ولی از پیشتازان در حوزه اقتصاد به حساب میان. حالا بریم ببینیم که در سخنرانی خودشون چی میگن. میخوام ازتون سوالی بپرسم. به نظر شما کدوم یکی از میزهایی که تصویرشون رو بالا گذاشتم ارتفاع بیشتری داره؟ میز سمت راستی یا میز سمت چپی؟ کسی هست که آیا بخواد بگه که میز سمت راستی؟ معلومه که نه. ولی چیزی که جالبه اینه که ارتفاع هر دو تا میز یکسان هستن. بذارید مثال دیگه‌ای براتون بزنم. توی این تصویری که شما مشاهده می‌کنید، مربعی که در سطح بالایی از این مکعب وجود داره چه رنگیه؟ قهوه‌ایه، مگه نه؟ حالا مربعی که در جداره کناری این مکعب وجود داره چه رنگیه؟ زرد. درسته. اما میخوام بهتون بگم اگر شما پس زمینه این تصویر رو حذف بکنید متوجه میشین که هر دو تا مربع یک رنگ یکسانی دارن. نکته‌ای که جالبه اینه که دیدن یکی از بهترین کارهایی که آدمیزاد میتونه انجامش بده. بخش زیادی از مغز ما صرف این میشه که ما بتونیم خوب دور و برمون رو ببینیم و همچنین زمان زیادی رو در طی روز اختصاص میدیم به اینکه بتونیم اطرافمون رو مشاهده بکنیم و دیدن وقتی میتونه اینقدر توش خطا باشه در بقیه موارد چطور میتونه باشه. نکته‌ای که هست اینه که خطاهای بینایی و دیداری خیلی راحت‌تر قابل شناسایی هستن و این خیلی سخت‌تره که شما بخواید به بقیه آدما ثابت بکنید که دچار خطاهای شناختی شدن. مثال بعدی از مقاله جانسون و گولدستین گرفته شده. همونطور که در تصویر مشاهده می‌کنید اومدن که درصد آدمایی که اهدای عضو انجام دادن در کشورهای مختلف مورد بررسی قرار دادن. بعضی از کشورها خیلی درصد بالایی از آدمایی داشتن که می‌خواستن اهدای عضو بکنن و درصد دیگه‌ای از کشورها بودن که تعداد افراد کمتری تمایل داشتن که اهدای عضو انجام بدن. اما این همه تفاوت در کشورهای اروپایی که کنار هم واقع شده‌اند از کجا نشأت می‌گیره؟ آیا به خاطر مذهب، آیا به خاطر تفاوت فرهنگی هست؟ به این نتیجه رسیدن که فرم بالایی که مشاهده می‌کنید این فرمی هست که به کشورهایی دادن که درصد اهدای عضو در اونها کم بوده. و به چه دلیل اینجوری بوده؟ نوشته بودن تو این فرما که اگر میخواین اهدای عضو انجام بدین تیک بزنین و خیلی از آدما تیک نمیزدن و به همین خاطر درصد اهدای عضو پایین اومده بوده. فرم دیگه ای که مشاهده میکنین مربوط هست به کشورهای دسته دوم که درصد اهدای عضو در اونها بالا بوده. تفاوت این فرم با فرم قبلی اینه که توی اون نوشته بودن اگر نمیخواهید که اهدای عضو انجام بدید تیک بزنید و چون بسیاری از آدما حوصله خوندن یه مطلبی رو ندارن تیک نمیزدن و در نتیجه این به این معنا بود که میخواستن که اهدای عضو انجام بدن و به همین سادگی بود که تفاوت بین درصد مختلف در کشورهای مختلف در مورد اهدای عضو نشون میده. اینطوری هست که آدما رو دچار خطای شناختی و ذهنی میکنن. جالبه نه؟ ما در خیلی از مواقع تصور میکنیم که این ما هستیم که تصمیم گیرنده اصلی هستیم ولی جالب این هست که ما دچار توهم این هستیم که ما تصمیم گیرنده اصلی هستیم و ثابت کردن این به آدم‌ها بسیار کار سختیه. بذارید یه مثال دیگه براتون بزنم از مقاله از رادلمیر و شیفر که در این مقاله اومدن یه آزمایش رو برای پزشکانی انجام دادن و یه بیمار 67 ساله، یه پیرمرد 67 ساله که از ناراحتی در ناحیه کفل سمت راستش رنج می‌برد رو به پزشکان ارائهش دادن و اول دکترها براش این تجویز رو کردن که باید هیپ ریپلیسمنت براش انجام بشه، یعنی کفلش جایگزین بشه، ولی ناگهان به دکتر گفتن که شما انگاری یادتون رفته
رفته که توی این پروسه درمانی این آقا که به این نتیجه منجر شده بوده آیبوپروفن براش تجویز بکنیم. به همین خاطر دکتر قبل از اینکه عمل رو روش انجام بده بیمار رو برگردونده تا تحت درمان آیبوپروفن انجام بشه و بعد ببینه که آیا به مرحله بعدی که جایگزینی کفل هست میرسه یا نه. برای دسته دوم اومدن به پزشکان اعلام کردن که شما برای این بیمار در پروسه درمانیش یادتون رفته که آیبوپروفن و یا پروکسیکام رو تجویز بکنید و نتیجه‌ای که مشاهده کردن بسیار جالب بوده. این بوده که اون پزشکان دسته دوم گفتن که این پیرمرد بایستی بره و هیپ ریپلیسمنت یا همون جایگزینی کفل براش انجام بشه و این خیلی جالبه. چرا منتج به این نتیجه شده؟ چرا دسته دوم از پزشکان خواستن که بیمار تحت عمل جراحی قرار بگیره؟ نتیجه این بوده که اگر اون دسته دوم از پزشکان میخواستن که بیمار رو برگردونن و باید دوباره با یک تصمیم گیری جدید مواجه میشدن که آیا براش آیبوپروفن تجویز بکنن و یا پروکسیکام، که این باعث شده که راه حل ساده تر و راحت تر که عمل جراحی هست رو به جلو ببرن. عجیبه نه؟ این یکی دیگه از خطاهای شناختی و ذهنی بود. جایی که موقعیتی که ما فکر میکنیم که ما به عنوان یک دکتر تصمیم گیرنده هستیم، در صورتی که ذهن ما راه حل راحت تر رو به ما پیشنهاد میده. بذارید بهتون چند تا مثال دیگه از تصمیم گیری های نامعقول رو بزنم. تصور بکنید که به شما پیشنهاد سفر به شهر روم و شهر پاریس با همه امکانات، هتل رایگان، حمل و نقل رایگان داده شده. در این صورت شما کدوم انتخاب میکنید؟ احتمالاً انتخاب شما شهر پاریس باشه، چون شهر بزرگتر، بهتر و شناخته شده‌ای در جهان هست. حالا تصور بکنید که در حالت دوم آپشن شهر روم به اضافه صبحانه به شما داده شده. صبحانه چیزی بوده که در حالت قبلی برای هیچ کدوم از شهرها در نظر گرفته نشده. حالا شما در این شرایط کدوم شهر رو انتخاب میکنید؟ کدوم آپشن رو انتخاب میکنید؟ آپشن شما احتمالاً روم به اضافه صبحانه خواهد بود. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی روم به اضافه صبحانه در کنار آپشن روم خالی قرار میگیره، اگر که شما روم به اضافه صبحانه رو انتخاب نکنید احساس میکنید که چیزی رو از دست دادین، هرچند که دارین سفر به پاریس رو از دست میدین. بذارید یه مثال دیگه براتون بزنم. چند سال پیش تبلیغ رو دیده بودم که در اون نوشته شده بود که برای خرید اشتراک آنلاین شما بایستی $59، برای خرید اشتراک چاپی $125 و برای هر دوی اینها $125 بپردازید. من تصمیم گرفتم که این تبلیغ رو بردارم و به چند نفر از دانشجوهای دانشگاه MIT نشون بدم و ازشون بخوام که بین اینها انتخاب بکنن. نتیجه که حاصل شده بود بسیار جالب بود. نتیجه این بود که 16% از دانشجوها به آپشن اول که $59 برای اشتراک آنلاین بود رای داده بودن، 0% به اشتراک چاپی به قیمت $125 رای داده بودن و 86% به هر دوی اشتراک‌ها به قیمت $125 رای داده بودن. بعد اون من تصمیم گرفتم که آپشن میانی یا آپشن دوم رو که 0% از دانشجوها بهش رای داده بودن که برای اشتراک چاپی بود رو حذف بکنم. آپشن دوم رو حذف کردم و دوباره اون رو به دانشجوهای خودم نشون دادم. در این حالت 68% از دانشجوها به اشتراک آنلاین رای داده بودند و 32% به اشتراک هر دو تا چاپی و آنلاین رای داده بودند که این خیلی عجیبه، درسته نه؟ در واقع چیزی که جالبه اینه که در حالت دوم دانشجوها دچار خطای شناختی و ذهنی شده بودند. حذف کردن آپشن دوم که آپشنی فقط برای اشتراک چاپی بود، در کنار اشتراک چاپی و آنلاین هر دو تا با هم با یک قیمت، تنها فایده‌ای که داشت این بود که باعث میشد دانشجوها بدونن که چی نمیخوان و وقتی که اون آپشن حذف شده بود خیلی از دانشجوها دچار خطای شناختی شده بودن و با وجود اینکه ما یه آپشن داشتیم که هر دو تا رو پیشنهاد میکرد، یعنی هم اشتراک آنلاین و هم اشتراک چاپی، بازم جمعیت بسیاری از دانشجوها به اون آپشنی رای داده بودن که فقط یه دونه از اشتراک ها رو پیشنهاد میکرد. بذارید یه مثال دیگه براتون بزنم. از آدم ها پرسیدم که بین تام و جری، همون تصویری که شما هم مشاهده میکنید، کدوم یکی رو انتخاب میکنن و تنها فرقش این بود که در حالت اول من اومدم یه کپی از تصویر تام رو قرار دادم
و با فتوشاپ یه مقداری زشترش کردم و در حالت دوم کپی از تصویر جری رو قرار دادم و با فتوشاپ یه مقدار زشترش کردم و از آدما پرسیدم که بین تام معمولی، تام زشت و جری کدوم انتخاب میکنن و بیشتر آدم‌ها وقتی تام معمولی و تام زشت در کنار هم قرار میگرفتن تام رو انتخاب میکردن، اگرچه که شاید تام زشتر از جری بوده در کل و همینطور این برای جری هم صدق میکرد و این رو به ما نشون میده که چطور آدم‌ها دچار اشتباه شناختی و ذهنی میشن و ممکنه که جری که از تام زیباتر باشه رو نبینن و فقط بین تام و تام زشتر تام معمولی رو انتخاب بکنن چون حس بکنن که یه چیزی رو دارن از دست میدن اگر که تام رو انتخاب نکنن. به همین خاطر پیشنهادم به شما اینه که اگر میخواین برای پارتی برین یا قراری برین که هدفتون پیدا کردن همراه و پارتنر زندگیتون باشه، در قرار اول یک فرد دیگه‌ای که شبیه به خودتون هست و از شما زشت‌تر رو همراهتون ببرید. اون وقته که شانس انتخاب شدن شما و شانس مورد تایید واقع شدن شما در نگاه کسی که میخواین که پارتنرتون باشه در آینده بسیار بالا میره. نکته که وجود داره اینه که وقتی که با عینک نگاه اقتصاد استاندارد به انسان نگاه میشه دیده میشه که انسان عجب اشرف مخلوقاتیه، چه استدلال‌های باشکوهی رو برای تصمیماتش داره، ولی وقتی شما میایین از عینک نقطه نظر دیدگاه اقتصاد شناختی به انسان نگاه میکنین سخاوت کمتری رو نسبت به انسان‌ها قائل میشین. به این نتیجه میرسیم که انسان ممکنه که دچار خطای شناختی و ذهنی بشه. در واقع نکته‌ای که هست اینه که آیا ما سوپرمن هستیم، اشرف مخلوقات، یا ما سیمپسون هستیم؟ وقتی صحبت از درک دنیای فیزیکی میشه ما متوجه محدودیت هایی که داریم هستیم، به همین خاطر سعی میکنیم که پله هایی رو بسازیم که بتونیم محدودیت های خودمون رو دور بزنیم و به بهتر شدن شرایطمون کمک بکنیم. اما وقتی که نوبت به جهان فکری میرسه ما فراموش میکنیم که دچار چه محدودیت هایی هستیم، فراموش میکنیم که دچار خطای شناختی و ذهنی میشیم. برای جهان فکری منظورم چیزهایی مثل سهام، خدمات بازنشستگی و اینها هست و شرایط وقتی بهتر میشه که ما متوجه این بشیم که در جهان فکری ما دچار خطای ذهنی و خطای شناختی میشیم. اگر متوجه این مسئله بشیم اون وقته که میتونیم محدودیت هایمون رو بشناسیم و سعی کنیم که اونها رو دور بزنیم و دنیا رو جای بهتری برای زندگی بکنیم. این بود خلاصه سخنرانی تدتاک آقای دن ارلی. امیدوارم که لذت برده باشید. خواستم تشکر کنم از لطف و محبت شما، از نظرات و کامنت های قشنگی که برام می‌نویسید و خواستم اشاره بکنم که اگر نظر و انتقادی دارید خوشحال میشم که توی کامنت ها برام بنویسید. همچنین ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.